واشنگتن پست و برنامه فرانتلاین آمریکا با هم مشترکاً یک مقاله و مستندی رو آماده کردند که مستقیما در مورد عملیات نارنیای اسرائیل در ایران صحبت میکنه. حالا این عملیات نارنیا چی بود؟ عملیاتی بود که باعث شد دانشمندای هسته‌ای جمهوری اسلامی حذف بشن، کشته بشن، شهید بشن، هر چیزی که اسمش رو بذارید فرقی نمیکنه. بالاخره 12 دانشمند بسیار مهم ایرانی توی این عملیات کشته شدند. اون هم با سلسله عملیات‌های عجیب و غیر قابل باور. توی این ویدیو من میخوام جزئیات این مقاله رو خدمتتون عرض بکنم و بگم واشنگتن پست چه رازهایی رو توی این ماجرا افشا میکنه. واشنگتن پست میگه آماده سازی‌ها برای جنگ تقریباً کامل شده بود. ده‌ها عامل آموزش دیده که برای اسرائیل کار می‌کردند در خاک ایران حضور داشتند و مجهز به سلاح‌های پیشرفته جدید بودند. خلبان‌های نیروی هوایی اسرائیل در حالت آماده باش برای دریافت دستور حمله به زیرساخت‌های هسته‌ای ایران، پرتابگرهای موشک بالستیک و دفاع هوایی اون بودند. اسرائیل و ایالات متحده حامی اصلی اون بعد از بحث‌های طولانی به توافق تقریبی رسیده بودند که تهران چقدر به دستیابی یک سلاح هسته‌ای نزدیکه. فریب‌های دیپلماتیک در جریان بود تا ایران رو نسبت به حمله قریب الوقوع کور کنه. اما مقامات امنیتی اسرائیل میدونستن برای اینکه آسیب بیشتری به برنامه هسته‌ای ایران وارد کنند، باید هسته فکری یا همون نسلی از مهندسان و فیزیکدانان ایرانی رو که روی تبدیل مواد هسته‌ای شکاف‌پذیر به بمب اتمی کار میکنن رو نابود کنند. حدود ساعت 3:21 بامداد روز 13 ژوئن در دقایق اولیه جنگ 12 روزه اسرائیل با ایران، سلاح‌های اسرائیلی شروع به کوبیدن بلوک‌های آپارتمانی و خونه‌ها در پایتخت ایران کردند. عملیات نارنیا کمپینی علیه برترین دانشمندان هسته‌ای ایران آغاز شده بود. محمد مهدی تهرانچی، فیزیکدان نظری و متخصص مواد منفجره که به دلیل کار روی سلاح‌های هسته‌ای تحت تحریم‌های آمریکا بود، در طبقه ششم آپارتمان خودش در تهران در ساختمانی معروف به مجتمع استادان کشته شد. فریدون عباسی، فیزیکدان هسته‌ای که زمانی سازمان انرژی اتمی ایران رو رهبری می‌کرد و تحت تحریم‌های آمریکا و سازمان ملل بود، 2 ساعت بعد در درگیری دیگه‌ای در تهران جان باخت. اسرائیل گفت که در مجموع 11 دانشمند ارشد هسته‌ای ایران رو در 13 ژوئن و در روزهای بعدی ترور کرده. حملات گسترده و چند جانبه اسرائیل و آمریکا به برنامه هسته‌ای ایران خاورمیانه رو به لرزه درآورد. وعده‌های انتقام ایران رو برانگیخت و فعلا امکان توافق دیپلماتیک برای مهار کارهای هسته‌ای تهران و قرار دادن اون تحت کنترل‌های بین‌المللی رو سخت از بین برد. واشنگتن پست جزئیات جدیدی از این حملات، برنامه‌ریزی پشت اونها و تأثیرشون در ایران کشف کرده. این گزارش بر اساس مصاحبه با چند مقام فعلی و سابق اسرائیلی، ایرانی، عرب و آمریکایی که برخی برای اولین بار با خبرنگاران صحبت کردند به شرط ناشناس موندن. مقامات اسرائیلی، آمریکایی و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میگن برنامه هسته‌ای ایران احتمالاً چند سال عقب افتاده. اما این خیلی با ادعای رئیس جمهور دونالد ترامپ فاصله داره که گفته بود برنامه کاملا و به طور کلی نابود شده. ایران اما همچنان سرسختانه میگه برنامه هسته‌ایش فقط برای مقاصد صلح‌آمیز انرژی هسته‌ایه و نه سلاح. امیر تهرانچی، پسر دانشمند هسته‌ای معروف ایران، آقای تهرانچی به فرانتلاین گفت با کشتن این استادان شاید خودشون رفته باشن، اما دانششون برای کشور ما از دست نرفته. اسرائیل قبلا هم دانشمندان ایرانی رو ترور کرده بود، ولی همیشه با قابلیت انکار. عوامل موساد با موتور بمب‌های مغناطیسی رو به ماشین دانشمندان در ترافیک تهران میچسبوندن. عباسی سال 2010 به سختی از یکی این تلاش‌ها جون سالم به در برد. محسن فخریزاده، دانشمند برجسته هسته‌ای، سال 2020 با مسلسل کنترل از راه دور در کمینی در بیرون تهران کشته شد. اما این بار در ژوئن اسرائیل دیگه دستش رو نکرد. بعد از اینکه آشکارا نیروهای نیابتی ایران رو در غزه، لبنان و سوریه نابود کرده بود، جسارت بیشتری پیدا کرد. یک ژنرال نیروی هوایی اسرائیل که در برنامه‌ریزی حمله به ایران نقش داشت گفت بالاخره فرصت عملیاتی پیدا کردیم که این کار رو انجام بدیم. برای عملیات نارنیا، تحلیلگران اطلاعاتی اسرائیل لیستی از 100 دانشمند مهم هسته‌ای ایران تهیه کردند و بعد اون رو به حدود 12 نفر کاهش دادن. برای هر کدوم پرونده کامل ساختن. کارهاشون، رفت آمدشون، خونه‌هاشون، همه بر اساس دهه‌ها جاسوسی. البته عملیات بی‌نقص نبود. واشنگتن پست با استفاده از تصاویر ماهواره‌ای، موقعیت‌یابی ویدئوها، آگهی‌های فوت، سوابق قبرستان و گزارش مراسم تشییع در رسانه‌های ایرانی
به طور مستقل 71 کشته غیر نظامی رو در 5 حمله تایید کردند. در حمله به مجتمع استادان در سعادت‌آباد تهران 10 غیر نظامی از جمله یک نوزاد 2 ماهه کشته شدند. شدت انفجارها معادل یک بمب حدود 500 پوندی بود. اسرائیل دانشمند دیگه‌ای به نام محمد رضا صدیقی صابر رو هم در خونش در تهران هدف قرار گرفت. خودش اونجا نبود اما پسر 17 سالش کشته شد. در آخرین روز جنگ در 24 ژوئن صابر در خونه یکی از خویشاوندانش در آستانه اشرفیه گیلان حدود 300 کیلومتری تهران کشته شد. اون برای مراسم عزاداری پسرش برگشته بود و همراه چند خویشاوند دیگه جونش رو از دست داد. در این حمله 15 غیر نظامی از جمله 4 کودک کشته شدند. اگر تمام غافلگیری دانشمندان هسته‌ای، مقام‌های نظامی یا هر اتفاقی که در جنگ 12 روزه رو کنار بذاریم، این یه دونه رو نمیتونیم حذف بکنیم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه شاید توی موج اول حملات ما میگفتیم که دوستان امنیتی غافلگیر شدن و نتونستن جلوگیری بکنن از حملات اسرائیلیا. ولی دانشمند هسته‌ای که یک بار برای ترور اون تلاش شده و اشتباها پسرش کشته شده، حالا یا اشتباها یا عامدانه، کاری نداریم به این مسئله، پسرش کشته شده و میدونن این آدم دوباره هدف قرار گرفته میشه، اون رو فرستادن به خونه اقوامش در شمال کشور و توی مراسم ختم پسرش این آدم ترور میشه. نه تنها خودش، کل خانواده‌اش کشته میشن. البته که این کار یک جنایت بود از طرف اسرائیلیا، ولی از قصور عجیب نیروهای امنیتی نمیتونیم بگذریم. این دانشمندا افرادی هستند که کلی براشون هزینه شده و اطلاعات حساس کشور رو داشتن و قرار بود اینها اون پروژه جاه طلبانه جمهوری اسلامی رو به سرانجام برسونن. اما حتی حفاظت از این افراد متاسفانه درست انجام نشد. مقامات امنیتی اسرائیل میگن هر کاری که میتونستن برای کاهش تلفات غیر نظامی انجام دادن. یک افسر ارشد اطلاعاتی نظامی اسرائیل گفت یکی از اولویت‌های اصلی برنامه‌ریزی عملیات نارنیا به حداقل رسوندن آسیب‌های جانی بود. در مقابل حملات تلافی‌جویانه ایران به مدارس و بیمارستان‌ها در اسرائیل اصابت کرد و 31 اسرائیلی رو کشت. دولت ایران در ژوئیه اعلام کرد که در مجموع 1062 نفر در حملات اسرائیل کشته شدند که 276 نفرشون غیر نظامی بودند. داخل پرانتز بگم این اعدادی که دارم اینجا اعلام میکنم به نقل از واشنگتن پسته. من نه تایید میکنم و نه رد میکنم. قسمتی هم که اسرائیل داره میگه که تمام تلاش خودش رو کرده که غیر نظامی ها کشته نشن رو هم من نمیتونم تایید یا رد بکنم. صرفاً ادعای اسرائیلی است. اسرائیل کمپین گسترده علیه ایران رو شیر خیزان نامگذاری کرد. جنگنده ها و پهپادهای اسرائیلی همراه به عوامل داخل ایران بیش از نیمی از پرتابگرهای موشک بالستیک و تقریباً همه دفاع هوایی باقی مونده ایران رو نابود کردند. رهبران نظامی ارتش و سپاه پاسداران رو ترور کردند. سیستم‌های برق و تهویه سایت‌های غنیسازی نتنز و فوردو رو بمباران کردند. بعدش هم بمب افکن‌های پنهانکار B-2 آمریکایی و موشک‌های کروز تاماهاک وارد میدون شدند. در داخل ایران موساد بیش از 100 عامل ایرانی رو بسیج کرده بود و بعضی‌هاشون رو به یک سلاح ویژه 3 قسمتی برای حملات دقیق مجهز کرده بود. یک مقام ارشد امنیتی اسرائیل که مستقیما در برنامه‌ریزی دخیل بود گفت این عملیات در تاریخ بی‌سابقه است. ما عوامل خودمون رو نزدیک تهران فرستادیم تا عملیات زمینی رو قبل از ورود نیروی هوایی به حریم هوایی ایران شروع کنند. اسرائیل دهه‌ها به فکر حمله بزرگ به برنامه هسته‌ای ایران بود، اما موانع یکی یکی برطرف شد. به خصوص بعد از دستور نتانیاهو برای نابودی دشمنان اسرائیل بعد از حمله 7 اکتبر 2023 حماس. اون حمله حدود 1200 کشته داد و محاصره غزه را به دنبال داشت که شاخه نظامی حماس رو نابود کرد و بیش از 70,000 فلسطینی رو طبق آمار مقامات غزه کشت. حزب الله نیابتی خطرناک ایران با حملات هوایی مداوم و عملیات‌های پیجرهای تله‌دار موساد نابود شدند. حسن نصرالله هم در حمله هوایی سپتامبر 2024 کشته شد. سقوط رژیم بشار اسد در دسامبر 2024 و نابودی حزب الله برنامه‌ها را خیلی ملموس کرد. اسرائیل و آمریکا توافق داشتند که ایران به سمت سلاح هسته‌ای میره، ولی گاهن ارزیابی‌هاشون متفاوت بود. از سال 2023 سیا متوجه شد که واحد سپند وزارت دفاع ایران داره روی ساخت سریعتر بمب تحقیق میکنه تا اگر خامنه‌ای فتوای 2003 علیه سلاح اتمی رو لغو کنه به سرعت به بمب اتم دست پیدا کنند. ایرانی‌ها روی یک دستگاه هسته‌ای ساده تحقیق می‌کردند که با ذخایر فعلی اورانیوم غنی شده حدود 6 ماه طول می‌کشید تا ساخته بشه. این دستگاه نمیتونست آزمایش بشه یا با موشک پرتاب بشه، ولی ویرانگر بود. در بهار 2025 اسرائیلی‌ها مطمئن نبودند که اگر ایران بخواد سلاح مونتاژ کنه به موقع متوجه اون بشن.
12 ژوئن آژانس بین‌المللی انرژی اتمی برای اولین بار بعد از 20 سال ایران رو به نقض تعهدات عدم اشاعه متهم کرد. نتانیاهو در دیدار اولیه با ترامپ در دوره دومش 4 سناریو برای حمله به ایران ارائه داد. حمله تنها توسط اسرائیل، با حمایت کم آمریکا، همکاری کامل یا رهبری آمریکا. ماه‌ها برنامه‌ریزی مخفیانه انجام شد. ترامپ قصد داشت به دیپلماسی شانس بده، ولی اشتراک اطلاعات و برنامه‌ریزی عملیاتی با اسرائیل ادامه داشت. در اواسط آوریل تهران به ایران 60 روز مهلت داد. مهلت 12 ژوئن تموم شد. هر دو طرف مانور دادن تا ایران غافلگیر بشه. حتی گزارش‌های رسانه‌ای از اختلاف بین نتانیاهو و ترامپ رو منتشر کردند تا توجه‌ها منحرف بشه. حتی بعد از شروع حملات، آمریکا یک پیشنهاد دیپلماتیک نهایی مخفیانه از طریق قطر فرستاد. پایان حمایت از حزب الله و حماس، بیخیال شدن فوردو و هر سایت غنیسازی دیگه‌ای در ازای لغو همه تحریم‌ها. پاسخ ما به یاوه‌گویی‌های دولت پر سر و صدا و بی تدبیر آمریکا معلومه ما چی جواب میدیم. یک روز چند سال قبل از این یکی از رؤسای جمهور آمریکا گفت من اگر بتوانم پیچ و مهره‌های صنعت هسته‌ای ایران رو باز میکنم و از بین میبرم، که البته اعتراف کرد که نمیتوانه. از اون روز پیچ و مهره‌های صنعتی هسته‌ای ما بسیار محکم‌تر هم شده. او البته اقرار کرد که نمیتوانه پیش و مهره‌ها رو باز کنه. گفت نمیتوانم، اگه میتوانستم میکردم. اینایی هم که امروز سر کارن، صهیونی و آمریکایی، اینا هم بدانن که نمیتوانن در این مورد هیچ غلطی نمیتوانن بکنن. ایران رد کرد و ترامپ حملات آمریکا رو مجاز کرد. مقامات آمریکایی میگن آسیب به برنامه هسته‌ای ایران قابل توجهه و چند سال عقبش انداخته. سایت نتنز نابود شده، بخشایی از اصفهان از بین رفته و فوردو به شدت آسیب دیده. اما ایران هنوز حدود 400 کیلو اورانیوم 60% داره و بازرسان آژانس دسترسی ندارن. ایران داره در سایت زیرزمینی جنوب نتنز ساخت و ساز رو افزایش میده و با کمک چین موشک‌های بالستیکش رو بازسازی میکنه. علی لاریجانی دبیر شورای عالی امنیت ملی به فرانتلاین گفت برنامه هسته‌ای ایران هیچ وقت نمیتونه نابود بشه، چون وقتی چیزی رو کشف کردی دیگه نمیتونن اون کشف رو ازت بگیرن. این مقاله نکات خیلی عجیبی به ما میگه در مورد جنگ 12 روزه ایران و اسرائیل. اول اینکه 100 عاملی که در ایران بسیج شدن و این عملیات رو انجام دادن ایرانی بودن، برخلاف چیزی که گفته میشد جاسوسای موساد از افغانستان بودن یا تبعه ایران نبودن. این ثابت میکنه اون افراد یا جاسوسان موساد از سالها قبل آموزش دیده بودند و تمام حرکت دانشمندان رو تحت نظر داشتن. این نشون میده نیروهای امنیتی اونجوری که باید نتونستن این حادثه رو کشف کنن. نکته بعدی به لیست 100 نفره اشاره میکنه و بعد اون لیست رو به 12 نفر کاهش میده. 12 نفری که احتمالاً از بقیه خیلی مهمتر بودن، ولی اون 88 دانشمند باقی مانده احتمالاً هنوز هستن و میتونن توی دور بعدی حملات مورد هدف قرار بگیرن. این نکته‌ای که نیروهای امنیتی باید سعی بکنن جون این افراد رو حفظ بکنن. سری قبل غافلگیر شدن، این سری دیگه بهانه غافلگیری نمیتونن بیارن. نکته بعدی که این مقاله اشاره میکنه اون سلاح سگانه یا سه تکه‌ای بوده که جاسوسان موساد ازش استفاده میکردن. اینجوری که واشنگتن پست داره میگه برخی از قطعات این سلاح‌ها توسط نیروهای امنیتی بازیابی شدن، ولی یک قطعه کلیدی سومی وجود داشته که اونها رو جاسوسان اسرائیلی تونستن از کشور خارج بکنن و به دست نیروهای امنیتی نیفتاده. خیلی برای من جالب بود که بدونم اون سلاح چیه و چه چیزی رو تونستن بازیابی بکنن، ولی فعلا اطلاعات بیشتری ازش منتشر نشده. احتمالاً در مورد جنگ 12 روزه و عملیات متعددی که نیروهای اسرائیلی در ایران انجام دادن در آینده نزدیک خبرهای بیشتری میشنویم، کتابهای بیشتری ازش منتشر میشه
مستندهای بیشتری ازش ساخته میشه و خود اسرائیلی‌ها نکات بیشتری رو میگن. البته بخش از این اطلاعاتی که اسرائیلی‌ها میدن ممکنه ضد اطلاعات باشه و ما در آینده متوجه بشیم که همش درست نبوده. اما همین قسمت‌های کوچیک و پازل‌های کوچیکی که در مورد این ماجرا به ما میدن میتونیم بهتر درک بکنیم که توی جنگ 12 روزه چه بر سر کشورمون گذشته و چه اتفاقات عجیبی در تهران و ایران افتاده. تقریبا تمام مقامات ایرانی و اسرائیلی متفق القول فکر میکنن که این حملات به انتها نرسیده و هنوز رویارویی اصلی ایران و اسرائیل باقی مونده اگر یکی از این دو طرف در نهایت از این درگیری فاصله نگیره یا با طرف مقابل توافق نکنه. اما نظر شما چیه؟ به نظرتون این توافق در نهایت شکل میگیره یا دور جدید درگیری ها حتما در ایران اتفاق خواهد افتاد؟ تمام کامنتاتون رو میخونم و تا جای ممکن بهشون پاسخ میدم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارتون.